از سال 2025 گذشت. کلی فیلم اومدن، اکران شدن، برای دانلود اومدن و اینجا میخوایم بهترین فیلم های 6 ماه اول سال 2025 رو بهتون معرفی کنیم. خوش اومدید مووی دیلر. بله، به همین سرعت 6 ماه گذشت. تازه بیشتر از 6 ماه، 7 ماه. کلی فیلم اومدن، راجبشون صحبت کردیم. فیلمایی که به نظر من اونجوری که باید و شاید ما رو راضی نکردن. یه لیست بلند بالا از فیلمایی هستن که من خودم به شخصه خیلی منتظرشون بودم، ولی اومدن و دیدیم و متاسفم اونجوری که باید و شاید نبود. فیلمای مثل تاندربولت، سینرز، میشن ایمپاسیبل شماره 8، میکی 17 و حتی فیلم جوراسیک پارک جدید که همین تازگی اکران شده و تا 1-2 هفته دیگه برای دانلود در دسترستون هست، اونجوری که باید شاید نظره رو جلب نکردن. حتی انیمیشن پیکسار به نام الیو، اون انیمیشن هم نتونست جوری که باید شاید بهتره کنه. ولی من 8 تا فیلم رو بهتون معرفی میکنم. چند تاشو تو ویدیوهای گذشته هم معرفی کردم، ولی به نظر من این 8 تا فیلم بهترین فیلمایی بودن که تو نیمه اول سال 2025 دیدمشون. بریم با هم یه مرور کوتاه داشته باشیم. قبل از اینکه لیست شروع کنم یه مسئله باتون در میون بذارم. لایک‌ها، کامنت‌ها، همونایی که قولشو داده بودید نمیبینم ها. راستش این کانال به اندازه سابسکرایبی که داره ویو، لایک و کامنت نمیخوره و اینجاست که من احتیاج به حمایت شما دارم. بله، به حمایت تک تکتون. هر یه دونه ویو، هر یه دونه کامنت کلی به من انرژی میده توی این راه. پس دریغ نکنید. بریم داشته باشیم بهترین فیلمای نیمه اول 2025 رو. این نکته رو هم فراموش نکنید. این لیستیه که من درست کردم با توجه به سلیقه خودم. هر کسی میتونه لیست جداگونه‌ای داشته باشه. فیلم شماره 8، کلاود، ابر، به کارگردانی کیوشی کوروساوا. بله، استادی که در سن 70 سالگی یه فیلم خیلی جالب ساخته. تو اواخر دهه 90 فیلم خیلی معروفی اومد به نام کیور، اون فیلم ژاپنی. اگر ندیدید یه جواهر رو از دست دادید. این فیلم جدید کلاود سال قبل تو فستیوال ونیز و تورنتو بود، ولی خب به دست ما نرسیده بود تا همین چند وقت پیش. داستان راجع به یه دونه فروشنده اینترنتی خورده پاس که اخلاق درست حسابی هم نداره. خیلی آدم تنها و گوشه‌گیریه. با یه شخصی که خودش رو دوست دخترش نشون داده زندگی میکنه و اجناسی رو توی اینترنت میفروشه، ولی نه به این سادگی. این اجناس از کجا میاد؟ اون داره تقلب میکنه، سر کسی رو داره کلاه میذاره و این کلاه گذاشتنا کم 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 باعث یه سری اتفاق میشه. فیلم برای من خیلی جالب بود. اولا که نمیدونستم چنین فیلم ساخته شده و اینکه خیلی سورپرایز شدم. خیلی هم سرم گرم شد. به شما هم پیشنهاد میدم. خیلی ساده، خیلی کم حرف و بدون اینکه بخواد خودش رو خیلی تو بوق و کرنا کنه اومد و جالب بود برام. برای همین توی این لیست گذاشتمش. شما هم ببینید. فیلم شماره 7 قبلا راجبش صحبت کرده بودیم. توی 2 تا ویدیو راجبشون صحبت کرده بودیم. هم راجب فیلم‌های دانلودی، هم راجب اون 10 تا فیلم ترسناکی که ما منتظرشون بودیم. فیلم Ugly Stepsisters، خواهرخوانده‌های زشت. فیلمی که بر اساس داستان سیندرلا ساخته شده ولی اون داستانو تغییرش دادن. اگه فکر میکنی که این برداشت فان بوده از سیندرلا، کاملا در اشتباهی. خواهرخوانده‌های زشت یه فیلم ترسناکه. یه درام بیرحمه که داستان سیندرلا رو از نگاه 2 تا دختر فراموش شده روایت میکنه. کارگردان ناشناس فیلم با یه سبک تاریک و پرتنش ما رو میبره به دل یه قصه قدیمی که این بار نه جادوییه نه رویایی. این بار قصه انتقامه. دخترها دیگه منتظر شاهزاده نیستن، خودشون دارن قانون رو مینویسن. اگه اهل فیلمایی مثل ویچ یا بابادوک هستی، این فیلم رو قطعا باید دیده باشیش. فیلم باحالی. فیلم شماره 6 که خیلی منو سورپرایز کرد با بازی نیکولاس کیج، سورفر، موج سوار. اینجا هم یه داستان ساده داریم. مردی
به کنار ساحلی میاد همراه با پسرش، میخواد اونجا موج سواری کنه و اگرم بتونه یه ویلا همون نزدیکی بخره. چرا؟ چون که توی اون ویلا همراه با پدرش کلی خاطره داشته و براش حس نوستالژی داره. کلا اون منطقه و اون ساحل براش حس نوستالژی داره. منطقه کجاست؟ جای توی استرالیا. وقتی که میخواد با پسرش شروع به موج سواری کنه، یه گروه موج سوار اونجا هستن و خیلی راحت میان جلو و میگن نه، تو نمیتونی اینجا موج سواری کنی. چرا؟ چون که جزو ما نیستی. و همین دیالوگا و همین چند جمله باعث کلی اتفاق میشه. کلی اتفاق عجیب غریب، کلی اتفاقی که اصلا تو مخیلتون هم نمیگونه. من خیلی یاد فیلم یوترن ساخته الیور استون افتادم. فیلمی که تو اواخر دهه 90 اومده بود با بازی شان پن، بیلی باب تورنتون و جنیفر لوپز. اینجا هم با یه هوای گرم استرالیا طرفیم و بازی به شدت خوب نیکولاس کیج. هنرپیشه‌ای که بعد از اون فیلم‌های اکشن دهه 90 و اوایل 2000 کلاً برگشته، داره فیلم‌های خیلی کوچیک بازی میکنه، فیلم‌های لو باجت بازی میکنه و توی این کار خیلی هم به نظر موفقه. این فیلمو از دست ندید. خیلی خیلی فیلم خوبیه. سورفر، موج سوار. فیلم شماره 5 به نظرم بهترین فیلم اکشن این 6 ماه بود. بالرینا، فیلمی که تو دنیای جان ویک میگذره. راجبش یه ویدیو ساختیم، این بالا هست، با بازی آنا دیارماس و هنرمندی جناب کیانو ریوز در نقش همون جان ویک معروف. تا تونستن همدیگه رو کتک زدن، تا تونستن اکشن توی این فیلم گذاشتن، دقیقاً مثل جان ویکا، مخصوصا جان ویک شماره 4. این فیلم الان برای دانلود هست. راجبش قبلا چندین بار صحبت کرده بودیم. به نظر من جزو بهترین فیلم‌های 6 ماه اول سال بود. پس صحبت اضافی نمی کنم، میریم سراغ فیلم بعدی. فیلم شماره 4 راجع به این فیلم هم صحبت کرده بودیم. اونو برگردون. Bring Her Back به کارگردانی برادران فیلیپو. میدونید که لینک کجاست. این فیلم جالب و جذابی بود، فیلم کوچیکی بود و این فیلم‌های ترسناکن که دارن ما رو نجات میدن. واقعا اگر این فیلم‌ها که تو این ژانر ترسناک هر کدومشون به نوبه خودشون یه کمی هارر دارن، اگر این فیلم‌ها نبودن واقعا من نمیدونم که سال 2025 تا اینجاش چه اتفاقی می‌خواست بیفته. پس راجبش بنویسید. اون سکانس‌هایی که راجبش صحبت کرده بودم و دیدید؟ پسندیدید؟ بریم برای فیلم بعدی. We can bring her back. فیلم سوم، دوباره این فیلم هم راجبش صحبت کرده بودیم. انیمیشن پریدتور، غارتگر، کیلر آف دی کیلرز، قاتل قاتلان. فوق العاده بود. من فکر نمی کنم تا آخر سال انیمیشنی بیاد که روی دست این انیمیشن بزنه. عالی بود. اکشنش عالی بود. همه جوره. و مهمتر از همه اصلا کسی انتظار نداشت این انیمیشن انقدر خوب از آب در بیاد. فوق العاده هایپ هم برای فیلم پریدتور بدلندز که ماه آبان اکران میشه. امیدوارم اون فیلم خوب از آب در بیاد. پس برید و ببینید فیلم شماره 3 رو. بریم با هم 2 تا فیلم آخر راجبش صحبت کنیم که توی ویدیوها کمتر راجبش صحبت شد. فیلم شماره 2، راستش رو بگم یه ویدیو کامل میخواستم راجب این فیلم بسازم، ولی جنگ بود و فیلم دیدن اصلا معنایی نداشت. 28 سال بعد، 28 years later، به کارگردانی دنی بویل با نویسندگی الکس گارلند. هر دوتا رو میشناسید. دنی بویل کارگردان خیلی خیلی معروفیه با فیلم‌های ترین اسپاتینگ 1 و 2 و فیلم اسلام داگ میلیونر. الکس گارلند هم کارگردان و نویسنده خیلی معروفیه. فیلم اکس ماکینا رو حتما ازش دیدید. این فیلم آخرین فیلم از همون سگانه است. 28 روز بعد، 28 هفته بعد و اینجا 28 سال بعد. و همچنین این فیلم اولین فیلم از یه سگانه‌ای که تازه داره شروع میشه و ما باید منتظرش باشیم. آرون تیلور جانسون و رالف فاینز توی فیلم خیلی خوبن. درخشیدن. صحنه‌های اکشن و اون اشخاصی که مریض هستن توی فیلم عالی از آب در اومده. توی اخبار مدام شنیدید که این فیلم با دوربین آیفون 15 فیلم برداری شده. البته نه فقط خود آیفون 15. مطمئنا چندین و چند لنز مختلف روی این تلفن‌ها کار گذاشته شده. ولی فیلم برداری کار و اون فضا و اتمسفری که درست شده یگانه است. عالیه. شما رو دقیقاً میبره توی آخرالزمان. انگار هیچ چیزی کنارتون نیست.
انگار باید هر لحظه آماده باشید یه نفر گازتون بگیره. انگار باید صبح تا شب بدوید. چرا؟ چون که زنده بمونید. عالی در اومده این فضا و به نظر من دومین فیلم از بهترینای نیمه اول 2025 بود. این فیلم تا چند هفته دیگه برای دانلود میاد و بیشتر راجعش صحبت میکنم. و بهترین فیلم نیمه اول سال 2025 به نظر بنده حقیر F1 فرمول 1 به کارگردانی جوزف کازینسکی و جناب استاد براد پیت. هرچی از این فیلم بگم کم گفتم. نمیخوام بهتون بگم فیلم شاهکاره، فیلم 5 ستاره است. نه، مطمئنا اگر فیلم رو توی سینما تو بزرگترین تصویری که میتونید ببینید با بهترین کیفیت صدا ببینید خیلی بهتون خوش میگذره. فیلم محصول اپل، جناب جریک بروکهایمر یکی از معروف ترین تهیه کننده های سینما پشتشه. لوئیس همیلتون قهرمان 7 دوره فرمول 1 خیلی کمک کرده به اینکه این فیلم ساخته بشه. تمام صحنه‌های مسابقات دقیقاً توی پیست واقعی فیلم برداری شده. دوربینایی که فقط برای این فیلم به کار برده شدن و براد پیت تو سن 61 سالگی ذوب میکنه تصویر. این آدم جزو آخرین بازمانده های ستاره های هالیووده. وقتی دارم میگم ستاره، دارم راجع به استیو مک‌کوین، رابرت ردفورد، پل نیومن، راجع به اون اساطیر دارم صحبت میکنم. این آدم بعد از 4 دهه همچنان روی صحنه میدرخشه و به نظرم هیچ کسی نمیتونست این نقش رو بازی کنه به جز براد پیت و البته اون چک 30 میلیون دلاری که بهش داد. فیلم یه فیلم پاپکورنی تابستونیه. دقیقاً همون چیزی که باید باشه. یک لحظه نمیتونید چشم از تصویر بردارید. صحنه‌های ماشین سواری فیلم فوق‌العاده عذاب در اومده. خب داستان خیلی ساده‌ای داره. یه راننده‌ای که قبلا معروف بوده، الان دیگه نیست، ولی الان باید بیاد و کمک کنه به یه تیم که اون تیم سر پا بشه. راننده جوونو به راه راست هدایت کنه. داستان خیلی پیچیده‌ای نیستش، ولی صحنه‌های ماشین سواری که کم هم نیستن توی فیلم عالی از آب در اومد با موسیقی هانس زیمر بزرگ. پس اگر امکانشو دارید تو بزرگترین تصویری که میتونید و با بهترین کیفیت صدا فیلمو ببینید و لذت ببرید. یه فیلم باحال برای اوقات فراغتتون. The only place you could say if you were the absolute best. به نظر من این 8 فیلم باحالترین و بهترین فیلمایی بودن که تو نیمه اول سال 2025 دیدم. کلی فیلمم بودن که ناامیدم کردن. شما کدوم فیلمو به عنوان بهترین فیلم نیمه اول 2025 میشناسید؟ برام بنویسید، نظرتون رو بگید و کامنت کنید. پس تا برنامه بعد.